مسئله 2 هست. توی این مسئله 2 تا میله داریم از جنس آلومینیوم و فولاد و بین این 2 تا نیم میلیمتر فاصله هست. صورت سوال میگه اگه درجه حرارت این مجموعه رو از 20 درجه برسونیم به 140 درجه، در قسمت اول میگه تنش توی میله آلومینیومی رو حساب کنید توی این میله و بعد میگه تغییر طول میله آلومینیومی رو هم حساب کنید. خب ابتدا لازمه بدونیم درجه حرارت چقدر تغییر میکنه. دلتا تی رو اگر حساب کنیم میشود 140 منهای 20 درجه، یعنی 120 درجه اختلاف بین درجه حرارت هایی هست که به این میله وارد میشه. پس ما 120 درجه اختلاف درجه حرارت داریم. خب برای اینکه بفهمیم تنش توی این میله در میله آلومینیومی در ادامه چقدر هست، اول باید ببینیم این میله ها چقدر تغییر طول پیدا میکنن. پس فرض میکنم مثلا تکیهگاه بی نیست، وجود نداره. ببینیم کلا این میله ها چقدر تغییر طول پیدا میکنن. خب مینویسم دلتای ناشی از حرارت میشود طول میله آلومینیومی ضرب در آلفای آلومینیوم ضرب در دلتا تی به اضافه طول میله استیل ضرب در آلفای استیل ضرب در دلتا تی و میتونم این رو جایگذاری بکنم. برای آلومینیومی طولش رو داریم 0.3 متر، آلفاش رو داده 23 ضرب در 10 به توان منهای 6، دلتا تی هم که 120 درجه بوده. برای فولاد هم طولش 25 صدم متر ضرب در آلفاش رو داریم 17 و 3 دهم 10 به توان منهای 6 ضرب در 120. خب میتونیم این مقدار رو حساب کنیم. این مقدار میشه 1/347 ضرب در 10 به توان منهای 3 متر. خب اگر این 2 تا میله رو گرمش بکنیم این مقدار اضافه طول پیدا میکنن، منتهاش بینشون نیم میلیمتر فاصله هست. یعنی در مجموع دلتایی که این 2 تا اجازه ندارند داشته باشند هست 1/347 ضرب در 10 به توان منهای 3 منهای با نیم میلیمتر 10 به توان منهای 3، یعنی ممیز 847 ضرب در 10 به توان منهای 3 متر میشه دلتایی که این مجموعه وقتی گرم شدن از این نقطه بی رد میشن، چون این مقدارشون که بینشون فاصله هست اینا رو مجاز هستن و مابقیش رو میخوان از این تکیهگاه رد بشن و خب اجازه ندارن و این تکیهگاه بهشون نیرو وارد میکنه. پس لازمه نیروی تکیهگاه رو ابتدا، یا نیروی تکیهگاه خب نیروی داخلی بین این 2 تا هم میشه دیگه، اینا همین یک نیرو بینشون وارد میشه. تکیهگاه وقتی از 2 طرف بهشون نیرو وارد بکنه این نیروی داخلی بین این 2 تا هم خواهد بود. پس من لازمه که بیام و نیرویی که تکیهگاه وارد میکنه رو برای این 2 تا حساب کنم تا بتونم تنششون رو به دست بیارم. خب میگم این تکیهگاه بایستی به اندازه نیرو وارد بکنه که این دلتا رو خنثی بکنه، چون الان به این مقدار ممیز 847 تکیهگاه یا نقطه بی جابجا شده، به سمت راست رفته. پس من میام مینویسم از رابطه دلتا مساوی پی ال به آی حساب میکنم. میگم دلتا مساوی با پی ال به آی، منتهاش یک مجموعه 2 میل 2 جنسی دارم دیگه، 2 تا به هم متصل شدن و عملا از این طرف بایستی نیرو به اندازه‌ای باشه که بتونه این دلتا رو خنثی کنه. پس من می‌نویسم دلتا برابر پی ال به آی و به این شکل عمل میکنم. میگم دلتامون هست ممیز 847 ضرب در 10 به توان 3 10 به توان منهای 3 متر 10 به توان منهای 3 متر. این برابره با خب نیرویی که بینشون هست ضرب داره. خب این عملا یک میله 2 قسمتی هست دیگه، یه قسمت آلومینیوم داره یه قسمت فولاد، برای هر قسمت میذارم پی ضرب داره. برای آلومینیوم بذاریم پی ضرب داره طول آلومینیوم که هست 3 دهم تقسیم بر مساحت آلومینیوم 2000 10 به توان منهای 6. مدول الاستیسی آلومینیوم هم داریم 75 10 به توان 9 به اضافه. حالا برای فولاد میشه پی ضرب در 2 دهم تقسیم بر طول فولاد که هست 25 مساحت فولاد که هست 800 میلیمتر مربع 800 میلیمتر مربع ضرب در مدول الاستیسیتش که هست 190 گیگا پاسکال 190 ضرب در 10 به توان 9. خب میتونیم از این رابطه نیرو رو
به دست بیاریم. این نیرویی هست که تکیهگاه وارد میکنه و نیروی داخلی بین این دوتا هم هست. نیرو رو اگر حساب کنیم میشه ممیز 232 نیرو میشه 232 ممیز 4 کیلو نیوتن. خب حالا نیروی داخلی به دست اومد، میتونیم تنش ها رو حساب کنیم. تنش رو توی آلومینیوم یا قسمت اول مسئله سیگما در آلومینیوم میشه نیرو 232 ممیز 4 کیلو نیوتن هست ضرب در 10⁻³ تقسیم بر مساحت که هست 2000 10⁻⁶. میتونیم تنش رو توی آلومینیوم به دست بیاریم که میشود 116 ممیز 2 مگاپاسکال به صورت فشاری. خب این قسمت تنش. صورت سوال تو قسمت بعدی میگه که بیاید جابجایی یا تغییر شکل میله آلومینیومی رو هم پیدا بکنید. خب تغییر شکل میله آلومینیومی میشه تغییر شکل ناشی از حرارتش منهای، چون تغییر شکل ناشی از حرارت باعث میشه میله آلومینیومی بزرگ بشه، منهای تغییر شکل ناشی از نیرو، چون نیرو باعث میشه که میله آلومینیومی کوچک بشه. خب پس برای حرارتش میذارم طولش که هست 3 آلفاش رو داریم 23 ضرب در 10⁻⁶ دلتا تی رو هم که داشتیم 120 درجه منهای، خب نیرو رو داریم 116 نیرو رو داریم 232 ممیز 4 کیلو نیوتن ضرب در طولش رو هم که داشتیم 3 مساحت رو داشتیم 2000 ضرب در 10⁻³ ضرب در 10⁻⁶ برای اینکه تبدیلش بکنیم به متر مربع و مدول الاستیسیته رو که داریم 75 گیگا پاسکال. خب میتونیم این مقدار رو حساب کنیم و دلتای آلومینیومی رو حساب کنیم. دلتای آلومینیوم رو اگر حساب بکنید مقدارش میشه 363 ضرب در 10⁻⁶ متر یا به عبارتی ممیز 363,000 میلی متر. این همیشه مقدار دلتای میله آلومینیومی.